سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقمندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین امشب میپردازیم به قسمت 33 از شاهنامه فردوسی. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 33. بنابراین اگر 32 قسمت قبلی رو هم تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید، مخصوصا از قسمت 11 به بعد که وارد بخش اصلی شاهنامه شدیم و اما یک مرور کوتاهی بکنیم به 2 قسمت قبل. خب اگر خاطرتون باشه در 2 قسمت قبل پرداختیم به این موضوع که فریدون چیره شد ابتدا بر ضحاک و بر تخت سلطنت 7 اقلیم نشست و پس از مدتی تصمیم گرفت که برای فرزندانش، برای پسرانش همسر اختیار کنه. پرداختیم به این موضوع که چرا اسم پسرانش رو انتخاب نکرده بود، این چه رسمی بوده که برخی اسم پسرانشون رو انتخاب نمی‌کردن تا زمان ازدواجشون بشه. بنابراین یک شروطی رو برای پیشکارش جندل راهبر در حقیقت گذاشت و گفت میری با این شرط و شروط 3 دختر پیدا میکنی که در ایران پیدا نشد، او در یمن پیدا کرد و خب این فرزندان رفتن به سمت یمن. پادشاه یمن که نامش سرو بود یه تستی هم از این بچه‌ها گرفت، سعی کرد از زیر بار این خواستگاری در بره ولی نمیتونست، چون خب بالاخره نظر شاه فریدون بود و براش هزینه و تبعات داشت اگر میخواست در بره. قصد کرد فرزندان فریدون رو هم با جادو و افسون بکشه، باز هم نتونست و خب مجبور شد دخترانش رو بده به فرزندان فریدون و با همدیگه از یمن برگردن به سمت ایران. برمیگردن به سمت ایران و فریدون برای اینکه از کم و کیف شخصیت این 3 پسرش آگاه بشه و خب دیگه الان دارن همسر اختیار میکنن و وقت اینه که براشون اسم انتخاب بکنه، خودش در هیبت یک اژدها رجوع کرد به اینها. در میان راه رفتار اینها و ترسشون و در حقیقت منفعت طلبی و مصلحت جوییشون رو، خردشون رو سنجید و برگشت به کاخ و زمانی که بچه‌ها اومدن اسمشون رو بر همین مبنا انتخاب کرد بابت واکنشی که به این مواجهه با اژدها داشتن. نام یکی رو سلم گذاشت، نام دیگری رو تور گذاشت و نام فرزندی که بیش از بقیه بهش علاقه داشت و معتقد بود که فر کیانی داره رو ایرج گذاشت. در این قسمت میفهمید که چرا به او بیشتر از بقیه علاقه نشون میداد، چون رفتار او رو هم منطقی تر از 2 فرزند دیگرش میدید. برای همسران پسرانش هم اسم انتخاب کرد، هوروسکوپ و استرلاب رو آورد و سنجید که کدوم ستاره تأثیر داره بر خلق و خوی هر کدام از این فرزندانش و بهشون گفت در انتها که با توجه به چیزی که من دارم میبینم، با توجه به استرلابی که من تشخیص دارم میدم، هر کدوم از شما یک سیاره روی اخلاق و خلق و خوتون تأثیر گذاره، هر کدومتون در یک برجی متولد شدید و خب از برایند اینها من میبینم که بین شما جنگی در خواهد گرفت. و اما در این قسمت میپردازیم به اینکه این جنگ چرا و چگونه قراره در بگیره. بریم سراغ ابیات جدید. اسپانسر این پست شرکت فیوتکه. این شرکت در سال 1988 توسط آقای جواد مخبری در کالیفرنیای جنوبی تأسیس شد که عرصه فعالیت گسترده‌ای داره. از تولید سنسور، لود سل، ابزارهای اندازه‌گیری دقیق، مکانیزم‌های رباتیک گرفته تا مشارکت در پروژه‌های پرپیچ و خم مهندسی پزشکی. از مهمترین پروژه های ناسا که فیوتک در اون نقش تعیین کننده ای داشته میتونم مریخ نورد کیوریوسیتی و یا حتی شاتل فضایی دیسکاوری رو بهتون معرفی کنم که این فعالیت ها به ما نوید درک بهتر از جهان هستی رو میده. برای آشنایی بیشتر با فیوتک میتونید به وبسایت یا لینکدین فیوتک که لینکش رو در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. اگر خاطرتون باشه در قسمت قبل تا بیت 278 خونده بودیم و میرسیم به بیت 279. فرزندانش کنارشن، بخت و اقبالشون رو خونده و خب در ادامه: نهفته چو بیرون کشید از نهان، به 3 بخش کرد آفریدون جهان. یکی روم و خاور، دگر ترک و چین، 3 دشت گردان و ایران زمین. میگه فریدون زمانی که از رازهای پنهان سرشت و سرنوشت فرزندانش عملا پرده برداشون رو آشکار کرد، دید 3 بچه داره، 3 پسر داره و خب جهان رو به 3 پاره و 3 قسمت تقسیم کرد. یکی روم و خاور، دگر ترک و چین، 3 دشت گردان و ایران زمین که راجبش الان صحبت میکنیم. روم نام شهری است که بعدها به امپراتوری عظیمی اطلاق شد که شهر روم شد پایتختش.
امپراتوری روم پس از مرگ تئودیوس در سال 395 میلادی اگر اشتباه نکنم به دو بخش امپراتوری شرقی و امپراتوری روم غربی تقسیم شد که پایتختش روم در امپراتوری غربی بود. اما منظور از روم در ادبیات پهلوی و فارسی بیشتر محدوده آسیای صغیر هست، جایی که ایرانیان و رومیان پیوسته با هم جنگ و جدال داشتند. خاور در معنای دقیق به معنای مغرب هست، غرب. اما پس از اسلام کم کم این کلمه مثل سیل عظیمی از کلمات دستخوش تغییر شد و به شرق تبدیل شد، در صورتی که معنای اصیلش مغرب و غرب هست، خاور، که در این بیت از شاهنامه فردوسی هم در همین معنای اصیل ازش استفاده شده. ترک، منظور از ترک در شاهنامه به ویژه تا دوره پیش از ساسانی همون تورانیان هستند. ترک در زبان ترکی به معنای شجاع و دلیر و سخت استفاده میشه. نام یک قومی مستقر در ترکستان که تاتار و مغول هم در حقیقت از همون طایفه هستن. نخستین بار اگر اشتباه نکنم در قرن 6 میلادی نام ترک به عنوان یک قوم اساساً پدیدار شد. چین هم که همون چینستان هست. چین در اصطلاح عام شامل چین اصلی یا همون ماچین، ترکستان یا سینکیانگ و تبت میشه. این سرزمین ها رو، این 7 اقلیم رو به 3 قسمت تقسیم کرد. یکی بخش سرزمین روم و غرب، بخش دیگر ترکستان و چین و سومین بخش هم صحرای عربستان بود و سرزمین ایران و یمن و این مسائل. نخستین به سلمندرون بنگرید. سلم فرزند بزرگش بود اگر یادتون باشه، فرزند میانی تور بود و فرزند کوچکتر اسمش ایرج بود. نخستین به سلمندرون بنگرید، همی روم و خاور مرو را سزید. بفرمود تا لشکری برگزید، گرازان سوی خاور اندر کشید. اول به سلم نگاه کرد. همه این صحبت هایی که در حقیقت فردوسی بیان کرد از این بخش کردن زمین در کتاب تاریخ بلعمی هم اومده، اگر وقت کردید مطالعهش بکنید، هست اونجا، یکی از منابع مهم هست. اول به سلم یه نگاهی کرد و خب سرزمین روم و غرب رو شایسته او دید که من در قسمت قبل صحبت کردم مثلا اسم اینها رو چرا این گونه انتخاب کرده بود. سعیرمیا که به در زبان اوستایی و بعد در پهلوی ازش با نام روم یاد شد، به همین دلیل تور رو انتخاب کرد، چون تورانی در حقیقت ممالکی رو بهش داد که بعداً شما با نام تورانیان میشناسیدش. سلم یا همون سعیرمیا که به روم مربوط بود رو هم به همین دلیل انتخاب کرد. یه نگاهی به سلم کرد، روم و غرب رو شایسته او دید. گفتش که شما یک لشکری بر میگزینی، سپاهیان خودت رو بر بگزین و همراه سپاهیانت با شکوه و جلال روانه شو سمت غرب. بفرمود تا لشکری برگزید، گرازان سوی خاور اندر کشید. گرازان به معنای جلوه کنان با جلال و شکوه و عظمت هست. اندر کشیدن هم که یعنی حرکت کردن. به تخت کیان اندر آورد پای، همی خواندندیش خاور خدای. خب او هم اطاعت کرد، رفت به سمت روم و خاور و این پای اندر آوردن یعنی نشستن و جلوس کردن. به تخت کیان اندر آورد پای یعنی رفت با یه سپاهی به سمت خاور یا همون روم و بر تخت شاهی روم جلوس کرد، نشست. همی خواندندیش خاور خدای. پس از این بود که به سلم میگفتن خاور خدای، یعنی پادشاه غرب، خدای غرب. در بیت 284 ادامه میده. دگر تور را داد توران زمین، ورا دید سالار ترکان و چین. توران که از 2 بخش ساخته شده، تور و آن. تور که نام فرزند فریدون هست، آن هم پسوند نسبت و مکان هست، یعنی سرزمین توران. این موضوعاتی که دارم عرض میکنم خدمتتون که فردوسی ازش استفاده کرده، علیرغم اینکه در بلعمی هست، اگر اشتباه نکنم این بخش قسمت کردن جهان در کتاب آثارالباقیه هم هست. اگر میخواید به منابعش رجوع بکنید جذاب، اگر یه مقداری نثر سختی داره ولی اگر بتونید مطالعهش بکنید جذاب هست. اون هم دوم، تور رو یه لحظه شایسته و در حقیقت بایسته دید برای سروری بر ترکان و چینیان و خب سرزمین توران رو هم داد به تور. یکی لشکری نامزد کرد شاه، کشید آنگهی تور لشکر به راه. تور هم سپاهی برگزید و خب با همون سپاه ره سپار توران زمین شد.
بیامد به تخت شهی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. تور بر تخت شاهی نشست، رفت سمت توران، کمربند پادشاهی رو هم بر کمر و بر میان بست به کسوت پادشاهان. برای فرمان روایی عملا آماده شد و بگشاد دست، یعنی بخشش رو شروع کرد. بزرگان بر او گوهر افشاندند، جهان پاک توران شهش خواندند. این پاک در معنای پاکیزه استفاده نشده، در معنای همه و به تمامی و سراسر استفاده شده. نمیدونم اگه دقت کرده باشید تو محاوره امروزیمون هم با کسی صمیمی هستیم، میخوایم بگیم عقلش سر جاش نیست، میگیم فلانی عقلش رو به کلی پاک از دست داده، یعنی تمام و کمال. در این معنی استفاده شده. میگه بزرگان بر تور که نشسته بود بر تخت سلطنت تورانیان گوهر پاشیدند و خب من بعد سراسر جهان او رو به نام تورانشاه میشناختند، به این اسم مشهور شد. و میرسیم به بخش اصلی. از این دو، یعنی بین غرب و شرق که به در حقیقت دو فرزند بزرگترش داده بود، میرسه میانه زمین، خونیرس که حالا راجبش صحبت میکنیم. از این دو میانه به ایرج رسید، مرو را پدر شاه ایران گزید. همین بود که حسادت برانگیز میشه در انتها. میانه یعنی مرکز، قلب، مقابل گوشه و کنار، چون اون دو فرزندش رو به گوشه و کنار عالم فرستاده بود دیگه. ایرج در پهلوی ساسانی این کلمه ایریز بوده و از واژه اوستایی ایریه استفاده شده. ایرج تیره های آریایی و نیاکان ایرانیان کنونی بودن. در تاریخ بلعمی همین موضوع که عرض کردم باز اومده که عراقین یعنی بصره و بغداد و واسط و پارس و تمام نواحی اطرافش که آبادان ترین بخش زمین بود، سند و هند و حجاز و یمن رو که خب ایران هم بخش اعظمیش بود، همه رو داد به ایرج. از میان دو برادر بزرگتر سرزمین میانه یعنی ایران رسید به ایرج. در بیت 289 ادامه میده. هم ایران و هم دشت نیزه وران، همان تخت شاهی و تاج سران. یعنی عملا دیگه تاج خودش رو هم داشت تقدیم به ایرج میکرد فریدون. تاج سران، تاجی که نه فقط نشان فرمان روایی بر یک سرزمینه، تاج سران یعنی تاج بزرگان، نشان حکمرانی بر فرمان روایان دیگر هم بود. ما یه شاه داریم، یه شاهنشاه داریم، یعنی شاه شاهان. این تاج سران هم که بر سر او بود دیگه نشانه بزرگی و شوکتش بود، یعنی همه ممالک باید در حقیقت فرمان بردار او باشن، حتی برادران بزرگترش. حالا میرسیم بهش. هم کشور ایران و هم دشت نیزه وران که میشه سرزمین عرب ها و هم تختگاه پادشاهی ایران زمین و هم تاج فرمان روایی بر سروران و شاهان این سرزمین ها رو گذاشت روی سر ایرج. بدو داد کو را سزا دید تاج، همان تیغ و مهر و همان تخت عاج. مهر اینجا مهر سلطنت هست، نگین پادشاهی نقش حروف و نشان سلطنت بود که به عنوان مهر استفاده می شد. معمولاً بر نگین انگشتر پادشاه حک می شد که با همون انگشترش مهر می زد بر همه چیز. تخت عاج هم تخت گرانبهایی هست که از عاج فیل درست شده، برای پادشاهان می ساختن. میگه به او ایران رو داد چون اون تاج و اون شمشیر و اون مهر و نگین فرمان روایی و تخت عاج پادشاهی ایران رو فقط شایسته و سزاوار ایرج میدید بنا به دلایلی. هر آن را که بود هوش و فرهنگ و رای، همی خواندندیش ایران خدای. و پس از این هر کسی که هوشیار بود و با فرهنگ و خردمند بود، عقل تو سرش بود، من بعد ایرج رو خدای ایران یا شاه ایران باید میخوند. نشستند هر سه به آرام شاد، چنان مرزبانان خسرو نژاد. مرزبانان اینجا صرفا هنگ مرزی نیست، مرزبان همون دارنده کشور و ملک، عملا شهریار و پادشاه هست. خسرو نژاد هم از نژاد و از پشت شاه یعنی شاهزاده هست. میگه خب اینجوری تقسیم کرد این فرزندان رو، سلم و تور و ایرج رو، و خب در اون لحظه همه نقششون رو پذیرفتن به اون گونه‌ای که راه و رسم شهریاران والاتبار هست. با آسودگی و امنیت شادمان بر تخت فرمان رواییشون هر کدوم نشستن. برآمد بر این روزگاری دراز، زمانه به دلبر همی داشت راز.
زمانه اینجا مجازاً سرنوشت و تقدیر، جهان و گیتی هست. میگه این نقششون رو پذیرفتن. زمانه روزگار درازی به همین شکل سپری شد، در حالی که ما نمیدونیم، ولی تقدیر و سرنوشت و زمانه در دل خودش حوادث و ماجراهای بسیاری رو پنهان کرده بود. آبستن حوادث بسیاری بود که اون لحظه برای ما قابل تخمین نبود. در بیت 294 ادامه میده. فریدون فرزانه شد سال خرد، به باغ بهار اندر آورد گرد. بر این گونه گردد سراسر سخن، شود سست نیرو چو گردد کهن. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. فریدون فرزانه شد سالخورد. سالخورد هست که من دارم سالخورد میخونم دیگه، میدونید دلیلش رو، به خاطر هماوایی با گرد. به باغ بهار گرد اندر آوردن کنایه از بر تن یک جوان نشانه های پیری ظاهر شدن هست، سپید شدن مو هست. میگه این فریدون فرزانه و دانشور دیگه زمانی گذشت و پیر شد و بر باغ جوان چهره و اندامش گرد و غبار پیری نشست. بر این گونه گردد سراسر سخن. داستان زندگی همه همینجوری سیر میکنه. شود سست نیرو چو گردد کهن. وقتی آدم پیر میشه دیگه نیروش کم میشه، دیگه اون اباحت سابق رو نداره، دیگه سمت کاستی میره. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. تیرگی، به کار اندرون آمدن، کنایه از بیرون رخت شدن و کساد شدن و بیفروغ شدن. عملا اینجا کنایه از پیر و سست شدن و فرسودگی وارد ماجرا شدن هست. پرمایگان هم اینجا بزرگان هستن، منظورش دو فرزند بزرگ شاه فریدون، سلم و توره. خیرگی گرفتن هم که یعنی گستاخی پیشه کردن دیگه، میدونید. میگه هنگامی که فرسودگی و پیری دیگه به سراغ فریدون اومد، سلم و تور گستاخی رو شروع کردند. بجنبید مر سلم را دل ز جای، دگرگونه تر شد به آیین و رای. دگرگونه تر شدن یعنی به کلی از بیخ و بن تغییر یافتن، منقلب شدن. آیین و رای هم یعنی روش و منش و طرز فکر. میگه این اتفاق افتاد. سلم هم پدرش رو دیگه فرسوده میدید، شاه فریدون رو، و وسوسه شد و خوشنودی و آرام و قرارش رو از شرایطی که داشت از دست داد. منشش به کلی عوض شد اصلا. دلش گشت غرقه به آزندرون، پراندیشه بنشست با رهنمون. تصمیم حرص و آز شد. غرقه گشتن اینجا، دلش غرقه گشت به آزندرون، یعنی دیگه تسلیم حرص و آز و طمع شد. و این نشستن هم یعنی جلسه گرفتن، به مشورت نشستن. رهنمون هم که یعنی مشاور و راهنماش دیگه. در حالی که دلش در دریای آزمندی و حرص و طمع داشت غرق میشد و دیگه اندیشناک شده بود، با راهنماش، با مشاور شروع کرد به رایزنی کردن و مشورت کردن. در بیت 299 ادامه میده. بیت بسیار مهمی است، بحث سرش داریم الان. میگه نبودش پسندیده بخش پدر. سلم رو میگه نبودش پسندیده بخش پدر، که دادش به کهتر پسر تخت زر. این تخت زر چیه؟ بحث داریم سرش. ممکنه تخت پادشاهی هر شاهی اون موقع هم از عاج فیل بوده، خب کمی زر و طلا هم درش قاطی شده باشه، خب زرین باشه تخت. نه خیر، این نیست. استعاره است از پادشاهی آباد و گرانمایه تر ایران. چرا؟ چون پادشاهی ایران میارزید به تمام ممالکی که روی هم به سلم و تور داده بود و این بود که باعث شد حرص و آز و طمع بگیره سلم رو. برای اینکه این ایده و این کانسپت رو بهتر دریافت بکنید که چرا اساساً این ناحیه اینقدر مهم بود، این پادشاهی ایرانیان، پادشاه ایران عملاً قدرتمندترین پادشاه عالم بود، برمیگردم به کتاب بندهشن و ابیاتی که در سرآغاز شاهنامه براتون خوندم اگه یادتون باشه. در بندهشن درباره پیدایش زمین این گونه بحث شده بود که خب 7 اقلیم، این 7 پاره زمانی از هم جدا شدن که تیشتر ایزد باران رو ساخت و خب بارش کردن گرفت و دریاها پر شد، زمین رو آب فرا گرفت و خب این 7 خشکی از هم جدا شدند. اما
بزرگترین قطعه خشکی که به اندازه نیمی از مساحت کل خشکی جهان بود از نظر بندهشت در مرکز قرار میگیره که نامش هست خونیرس، که ایران اصلی ترین سرزمین و پادشاهی در این میان، یعنی در خونیرس، مرکز و میانه و قلب جهانه. و 6 خشکی دیگه میمونه: ارزه، سوه، فرددفش، ویددفش، وروبرشت و وروجرشت که مفصل راجبش قبلا صحبت کردم. اگر می‌خواستید اطلاعات بیشتری بگیرید تشریف ببرید به سرآغاز شاهنامه که راجبش صحبت کردم. ایده جذاب چی بوده در بندهشت درباره اهمیت این خونیرس که ایران داخلش بود، یعنی قلب زمین، مرکز زمین؟ این که از این 7 کشور همه گونه نیکی بیشتر در خونیرس که سرزمین ایرانیان بود یافت میشد. تمام کیان و یلان و قهرمانان و پهلوانان اینجا آفریده شده بودند و اهریمن هم به همین سبب صدمه رو از همین ناحیه میدید. برای همین هم بیشتر باهاش دشمنی میکرد و دائما خونیرس و سرزمین ایرانیان درگیر تلاطم شده بود. بگذاریم. بخش کردن جهان رو همون گونه که عرض کردم 2 بخش اول رو داد به سلم پسر بزرگ، تور پسر میانی، و خب رسید به پسر انتهایی ایرج پادشاهی ایران و در حقیقت یمن و صحرای حجاز و همه مسائلی که براتون عرض کردم رو داد بهش. و خب این بخش کردن جهان اونطوری که پدر تقسیم کرده بود که به پسر کوچکتر پادشاهی آباد و در حقیقت گرانمایه‌تر ایران رو بخشیده بود، برای سلم پذیرفته و قابل قبول نبود. به دل پر ز کین شد، به رخ پر ز چین، فرسته فرستاد زی شاه چین. شاه چین کیه؟ برادرش تور، برادر وسطی. این رخ پر از چین شدن، این چهره در هم کشیدن، پر از اخم شدن، کنایه از در حقیقت معترض و ناراضی و خشمگین بودن هست. میگه بنابراین با دلی که مالامال پر شده بود از کینه پدرش به واسطه این مدل بخش کردن زمین که بهترین نقطه زمین رو داده به پسر کوچکتر، با ناخشنودی و خشم یه فرستاده ای رو فرستاد سوی شاه چین، برادرش تور. بگفت آنچ اندر دل اندیشه بود، فرستاده ای را برافگند زود. فرستاد نزد برادر پیام، که جاوید زی خرم و شادکام. برافگندن یعنی روانه کردن. میگه اون چیزی که تو دلش مایه دشمنی و حسادت و کینه و بغض شده بود رو برای تور بازگو کرد، نوشتاد و خب فرستاده ای رو هم برافگند، هماهنگ کرد، راه انداخت به سمت تور برادرش، سمت چین. فرستاد نزد برادر پیام، خب برایش پیام فرستاد که جاوید زی خرم و شادکام. این زی فعل امر از مصدر زیستن هست، یعنی بزی، زندگی کن. جاوید زی خرم و شادکام یعنی یک درودی بهش فرستاد و گفت همواره شادکام باشی، با دل خوش زندگی کنی. بدانه شاهنشاه ترکان و چین، گسسته دل روشن از بهگزین. خیلی زیبا گفته این بیت رو. بهگزین صفت فاعلی مرکب هست، یعنی شخصی که بهترین رو برمیگزیند. داره کنایه میزنه به پدرش فریدون شاه. بدانه شاهنشاه ترکان و چین، گسسته دل روشن از بهگزین. یعنی شاه ترکان و چین، برادر من تور، دل هوشیار من اعتمادش رو به اون بهگزیننده، یعنی به فریدون شاه پدرمون که این مدلی جهان رو بخش کرده، دیگه من دل گسستم ازش. بند من با پدرم گسسته شده به خاطر این مدل انتخابی که کرده. یعنی چی؟ در بیت 304 ادامه میده: ز پیل ژیان کرده گوشی پسند، منش پست و بالا چو سرو بلند. خب نمیشه که. ژیان یعنی خشمناک و خشمالود، در اینجا یعنی عظیم و بزرگ، و گوش هم مجازن سهمی اندک و ناچیز، یعنی یه گوشه. داره میگه پدر ما از پهنه وسیع دنیا که به اندازه یک فیل ژیان هست فقط یک گوشش رو به ما داده. مگه میشه همچین چیزی؟ یه گوشه ای رو سزاوار من و تو دیده. بنابراین پدر ما منش پست و بالا چو سرو بلند. بله قد و هیکل بزرگ کرده، مثل سرو هم قامتی بلند داره، ولی منش پستی داره پدر من و تو. به بیدار دل بنگر این داستان، که از این گونه نشنیدی از باستان. میگه حواستو جمع کن دارم به چی میگم، با هوشیاری به این حکایتی که من دارم به تو میگم گوش کن، که از دوران باستان نظیرش اصلا سابقه و سابقه نداشته.
3 فرزند بودیم زیبای تخت، یکی کهتر از ما مه آمد به بخت. هر 3 ما به یکسان سزاوار تخت پادشاهی ایران بودیم. پادشاهی اصلی پادشاهی ایران، ما هممون باید سرمون خم باشه جلوی پادشاه ایران. و از بخت ما کوچکترین ما سرآمد ما شده، برتر از ما شده، تخم دوزرده کرده بود. اگر مهترم من به سال و خرد، زمانه به مهر من اندر خورد. عرض کردم مهر همون نشان و در حقیقت نگین انگشتر پادشاهی بود که باهاش مهر میزد. میگه اگر مهترم من به سال و خرد، اگه سن و سال من بزرگتر از همه شماست و من از لحاظ خرد از شما کاملترم، پس سزاواره که نشان شاهی من بر زمانه بمونه. من باید پادشاه ایران میشدم. چرا ایرج پادشاه ایران شده؟ اصلا منو ولش کن. جهان که سزاوار مهر شاهی من هست به خاطر اینکه بزرگترم. قانون این بوده دیگه، ولیعهد باید فرزند بزرگ می بوده، من باید فرمان روا بودم. منو ول کن. گذشته ز من تاج و تخت و کلاه، نزیبد مگر بر تو ای پادشاه. اصلا منو بگذریم، از من بگذریم. آیا این تاج و تخت و افسر پادشاهی ایران که گل پادشاهی جهانه سر همه باید جلوش پایین باشه، من هیچی؟ برازنده توی تور هم نبود که داد به ایرج؟ در بیت 309 ادامه میده: سزد گر بمانیم هر دو دژم، کز این سان پدر کرد بر ما ستم. دژم یعنی خشمگین و غضبناک و عصبانی. به تور میگه جا داره که هر دوی ما از این بی‌عدالتی اعصابمون خراب باشه، خشمگین باشیم. پدرمون این شکلی به ما ستم کرده. چو ایران و دشت یلان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. سپارت تو را دشت ترکان و چین، که از تو سپهدار ایران زمین. مگه داریم همچین چیزی؟ میگه وقتی پدر ایران و سرزمین نیزه‌وران یا جنگجویان همون عربستان و یمن و همه اینا رو بخشیده به ایرج، بعد روم و خاور اون کله دنیا داده به من. سپارت تو را دشت ترکان و چین، بیابون بی آب و علف ترکان و چین رو به تو داده. اون وقت که هست تو سپهدار ایران زمین؟ نمیشه که. کوچکتر از تو ایرج که از هر دوی ما کوچکتره رو اون وقت سپه سالار سرزمین ایران کرده. بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدر اندرون رای نیست. عصبانی میشه، میگه من این طرز بخشش کردن گیدیو اصلا نمیپسندم، من نمیپذیرم این طرز بخشش کردن رو. اینجوری که بوش میاد به مغز پدر اندرون رای نیست. اصلا تو کله بابای ما، تو سر فریدون شاه مثل که دیگه عقل نیست، توهی مغز شده که این مدلی بخش کرده. هیون فرستاده بگذارد پای، بیامد به نزدیک توران خدای. اینها رو گفته بود، سپرده بود به پیکش که ببره برای در حقیقت توران شاه توران. و این هیون رو عرض کردم قبلا، شتر و جانور بزرگ و تند و تیز هست، به اسب هم میگن. خب این وسیله نقلیه پیک بوده. توران خدای هم که همون خدای توران، پادشاه توران بود. میگه اسب تندروی فرستاده از سمت در حقیقت سلم حرکت کرد و رفت به سمت پادشاه توران رسید. در بیت 314 ادامه میده: به خوبی شنیده همه یاد کرد، سر تور بیمغز پرباد کرد. ببینید چقدر این داستان جذابه، قشنگ چفت و بست داره. حتی اسامی که برای اینها انتخاب کرده. چرا؟ برگردید به قسمت قبل و چفت و بست داستان رو خوب مشاهده کنید. زمانی که فریدون شاه در هیبت یک اژدها مراجعه میکنه به فرزندانش که تخمین بزنه رفتار اینها در مقابله با یک اژدها چیه، خرد اینا به چه ترتیب عمل میکنه. خب سلم که همون اول مصلحت سنجی کردید، نه من با این نجنگم بهتره، برگشت در رفت، رسید به تور هم خیلی مغز پربادی داشت، سری شمشیر کشید رو به اژدها و میخواست با اژدها بجنگه. و خب ایرج خردمندانه تر از همه رفتار کرد. اول یه انذاری به این اژدها داد و گفتش که ما فرزندان شاه فریدونی، ما اگه سرت به تنت میارزه حواستو جمع بکن، راتو بکش برو. اول تهدید کرد و گفت اگه نمیخوای بری حالا میجنگی، که نیمی مصلحت اندیشی و نیمی در حقیقت خشم و عداوت و دلاوری رو برگزیده بود. میگه سر این تور بی مغز بود، به هر اتفاقی بلافاصله واکنش نشون میداد. فرستاده اون چیزی رو که شنیده بود مو به مو گذاشت کف دست تور، هرچی که سلم گفته بود،
و تور نادان هم به همون مرض سلم دچار شد و حرص و آز گرفتش. چو این راز بشنید تور دلیل برآشفت ناگاه برسان شیر. تا شنید این موضوع رو که سلم از این تبعیض و این بخش کردن جهان به این شکل و دادن پادشاهی ایران به ایرج ناراضیه و ناراحته، او هم ناگهان مثل شیر به خروش و خشم اومد. چون این داد پاسخ که با شهریار، بگوی این سخن همچنین یاد دار. که ما را به گاه جوانی پدر، بدین گونه بفریفت ای دادگر. رو میکنه به فرستاده سلم، بهش میگه که بر میگردی پیش پادشاه روم، برادر بزرگترم سلم، و این سخنی که بهت میگم رو قشنگ تا اونجا به خاطرت نگه میداری که اونجا مو به مو بگی در زمان جوانی ما پدرمون با این گونه بخش کردن پادشاهی جهان و دادن گل سرسبد این پادشاهی ها به ایران ما رو فریفته، ما رو فریب داده. بفریفت، این فریفتن یعنی همون فریب دادن. و به سلم میگه پادشاه دادرس، بدین گونه بفریفت ای دادگر. ما رو اینجوری بابا فریب داده. درختی است این خود نشانده به دست، کجا آب او خون و بارش کبست. خیلی جذابه. کبست یک گیاه به غایت تلخ، به عربی هنزل بهش میگن. زهر هلاهل رو هم بهش کبست میگن. میگه این درختیه که پدر خودمون با دست خودش کاشته، این مدل بخش کردن جهان. و این درختی است که در حقیقت درخت کینه است و آبش خونه، با خون آبیاری میشه و در انتها میوه‌ای هم که میده زهر حلائل و کبسته، میوه تلخی هم خواهد داد. در بیت 319 هم ادامه میده: تو را با من اکنون بدین گفتگوی، بباید بروی اندر آورد روی. زدن رای هوشیار و کردن نگاه، هیونی فکندن به نزدیک شاه. زبان آوری چربگوی از میان، فرستاد نزدیک شاه کیان. به جای زبونی و جای فریب، نباید که یاود دلاور شکیب. میگه رو میکنه به سلم، یعنی به فرستاده سلم، میگه برو اینا رو بهش بگو به سلم که اکنون من و تو برای گفتگو کردن در این باره باید رو در رو دیدار بکنیم. بباید بروی اندر آورد روی، بشینیم مقابل هم. زدن رای هوشیار رو کردن نگاه، برای هوشیارانه مشورت کردن و اندیشیدن و پیکی به سوی شاه روانه کردن باید بشینیم با هم دیگه صحبت بکنیم. زبان آوری چربگوی از میان، فرستاد نزدیک شاه کیان. باید این کار رو بکنیم. چربگوی یعنی نرم گفتار و چرب زبان، و زبان آور هم یعنی فصیح و بلیغ و کسی که شیوا سخن میگه. باید بشینیم با هم مشورت بکنیم، یه فرستاده رو هماهنگ بکنیم که شیوا سخن باشه، نرم گفتار باشه، بره سوی فریدون حرف ما رو براش ببره و بزنه. به جای زبونی و جای فریب، نباید که یابد دلاور شکیب. به جای یعنی در موقع، به موقع. میگه چون اگر ما خودمون رو دلاور میدونیم، به هنگام خار شدن و فریب خوردن این گونه ما رو فریب داده، نباید بشینیم سکوت بکنیم، آرام بگیریم و خاموش باشیم که. نشاید درنگن در این کار هیچ، کجا آید آسایشن در بسیج. بسیج اسم مصدر هست، یعنی آمادگی، آماده شدن، همون جنگ و نبرد هست. میگه اصلا به هیچ روی سزاوار نیست که ما در این کار کندی بکنیم. حالا سلم یه نامه به تور داده بود، عرض هم کردم که تور مغز پرباد، بلافاصله به همه چیز واکنش نشون میده، بلافاصله به سلم هم واکنش نشون میده. میگه آره تو راست میگی، اصلا سزاوار نیست وقتی ما رو خار کرده، ما رو پدرمون فریب داده، هر کدوممون رو فرستاده یه گوشه دنیا وسط زمین رو داده به ایرج، ما هم ساکت بشینیم. در این کار اصلا کندی و آهستگی هم نباید ما به خرج بدیم. چجوری در هنگام جنگ بیکارگی پیشه بکنیم و آسودگی پیشه بکنیم؟ در بیت 324 ادامه میده: فرستاده چون پاسخ آورد باز، برهنه شدان روی پوشیده راز. زمانی که این فرستنده تور هم پیام رو میبره به سلم میده، این روی پوشیده راز یعنی این راز نهفته و نهانی کم کم آشکار میشه. معلوم میشه زمانی که فرستاده تور میره به سمت سلم، دل تور هم همین رو میخواد. او هم معتقده که فریدون تبعیض کرده. فکر میکنن فریدون عقل نداشته که این کار رو کرده. رای در مغز فریدون نیست، در صورتی که فریدون یه چیزی میدید که این کار رو کرده بود. همین ها رو دیده بود.
برفت این برادر ز رومان ز چین، به زهر اندر آمیخته انگبین. زهر اینجا سم هست، مجازاً یعنی دشمنی و کینه، حسد و رشک و آز و حرص. زهر هم خیلی کلمه قدیمی هست، در پهلوی اشکانی اگر اشتباه نکنم جهر بود که در پهلوی ساسانی به بعد تبدیل میشه به زهر. انگبین رو با زهر قاطی کردن، انگبین رو به زهر اندر آمیختن، کنایه از اینه که مهربانی و آشتی رو با دشمنی و نبرد از بین بردن، تباه کردن آشتی و مهر و شادی. میگه این برادر از روم راه افتاد، اون یکی از چین راه افتاد، در حالی که در دلشون شهد آشتی و دوستی با پدر و برادرشون رو با زهر کینه و دشمنی نسبت به اونها و حرص و حسادت و حسد و آز و رشک در هم آمیخته بودن و ضایع کرده بودن عملا. رسیدند پس یک به دیگر فراز، سخن راندند آشکارا و راز. رسیدن به هم دیگه و خب آشکار و نهان، هم جلوی بقیه هم در پرده راجع به این مسائل سخن گفتند. گزیدند پس موبدی تیزویر، سخنگوی و بینادل و یادگیر. تیزویر دو بخشه، تیز و ویر. تیز یعنی تند و چابک، ویر یعنی هوش و حافظه. بنابراین تیزویر یک صفت مرکبه، یعنی بسیار تیز هوش و هوشیار. یادگیر هم که خب مسلماً معلومه معنیش چی هست. میگه نشستن با هم صحبت کردن در آشکار و نهان، یک موبدی رو پیدا کردن که هم سخنوره، هم بسیار تیزبینه، هم بسیار داناست و هم یادگیر هست، خوب میفهمه که اینها چی میگن که منتقل بکنه. ز بیگانه پردخت کردند جای، سگالش گرفتند هر گونه رای. سگالش گرفتن به معنای اندیشیدن و فکر کردن هست. دیگه همه غریب ها رو از درگاه روندن و با همین موبدی که انتخاب کرده بودن نشستن با هم صحبت کردن، مجلس رو از بیگانه تهی کردن و خب راه چاره اندیشیدن. در بیت 329 ادامه میده، فقط لحن سخن گفتن سلم و گستاخیش رو ببینید. سخن سلم پیوند کرد از نخست، ز شرم پدر دیدگان را بشست. ز شرم کسی دیدگان شستن یعنی کنایه از به غایت گستاخ و بی شرم شدن و حرمت کسی رو شکستن. میگه سلم اول سخن گفتن رو آغازید، شرم از پدر رو هم کنار گذاشت، گستاخی رو هم به حد نهایت رسوند. فرستاده را گفت ره بر نورد، نباید که یابد تو را باد و گرد. به فرستاده همین موبد گفت را میفتی میری، چنان هم شتاب میکنی که دست باد و غبار هم بهت نرسه. برو زود نزد فریدون چو باد، بجز راه رفتند کاری مباد. نمیری بر خودت بچرخی ها، بلا فاصله این مسئله رو باید حل بکنیم. مثل باد شتابان میری به سمت فریدون و بجز رفتن به سمت فریدون و ایرج که نورچشمیش بغل دستشه سمت ایران، هیچ جای دیگه نمیری، به هیچ کار دیگه هم نمیپردازی. چو آیی به کاخ فریدون فرود، نخستین ز هر دو پسر ده درود. دو دیگر بگویش که ترس خدای، بباید که باشد به هر دو سرای. میگه اول تشریف میبری به کاخ فریدون، هم که پیاده شدی اول سلام دو پسر رو بهش میرسونی و دو دیگر یعنی دوم بهش میگی که آدمی باید در هر دو جهان از ایزد بترسه. دو دیگر بگویش که ترس خدای، بباید که باشد به هر دو سرای. حالا چرا داره این رو میگه؟ در بیت 334 به بعد بهتر میفهمید. جوان را بود روز پیری امید، نگردد سیه موی گشت سپید. برمیگرده بهش میگه اینا رو بهش میگی. جوان به روزگار پیریش همیشه امید داره و امیدواره، اما مویی که سفید شده، یعنی پیر شدی دیگه، موی سیاه سفید شده ای تو که دیگه سیاه نمیشه، که دیگه فرصتی باقی نیست. اون موقع که نترسیدی، الان از کاری که کردی بترس. چه سازی درنگن در این جای تنگ، که شد تنگ بر تو سرای درنگ. داره اینا رو به پدرش میگه. درنگ ساختن یعنی تأخیر و تأنی کردن، کندی و سستی کردن، قصد ماندن کردن. به پدرش میگه این رو بهش بگو.
چی شده؟ برای چی آهنگ موندن در این جای تنگ این دنیا رو کردی؟ چه پافشاری برای زنده موندن داری ادامه داری میدی؟ پیر شدی دیگه، فرتوت شدی، در حالی که روزگارت به سر اومده که شد تنگ بر تو سرای درنگ. سرای درنگ همین دنیاست و خب میگه دیگه این دنیا محیطش برای تو تنگ شده، وقت رفتنت اومده. جهان مر تو را داد یزدان پاک، ز تابنده خورشید تا تیره خاک. چی میخوای دیگه؟ بسط دیگه. ایزد پاک سراسر جهان رو به تو فریدون شاه داد، از خورشید تابناک داد تا خاک سیاه همه رو به تو بخشید. همه بارزو خواستی رسم و راه، نکردی به فرمان یزدان نگاه. بارزو مخفف به آرزو، قید مرکبه، یعنی بنابر خواست و میل خودت رفتار کردی دیگه. اگه قرار از ایزد بترسی، هم اینجا بترس هم بعد. الان که این سرا برات تنگم شده، وقت مرگت هم نزدیکه، بدون که اون ورم پدرتو در خواهد آورد. اگر من این ور دمار از روزگارت در نیارم. جلوتر میگه سراسر جهان رو که به تو بخشید، از خورشید روشن تا خاک تیره رو به تو بخشید، ولی تمام سنت و آیین پادشاهی و بخش کردن جهان و ولیعهد انتخاب کردن و تاج بر سر نهادن رو همه رو بر میل و اراده خودت سامان دادی و خب روا داشتی. مگه تو فر ایزدی نداشتی؟ فرمان ایزد رو هم حتما فراموش کردی. فرضشون اینه که احتمالاً ایزد میخواسته که حتما سلم پادشاه بشه. نجستی جز از کژی و کاستی، نکردی به بخشش در اون راستی. کژی اینجا یعنی کجی و انحراف، کاستی هم که نیرنگ و حیله هست. میگه جز دروغ و ناراستی تو جویای چیز دیگری نبودی و در بخش کردن این 7 اقلیم و این گیتی که همش در ید تو بود، تحت اختیار تو بود، تو عدالت نورزیدی. 3 فرزند بودت خردمند و گرد، بزرگ آمده نیز پیداز خورد. ندیدی هنر با یکی بیشتر، کجا دیگری زو فرو برد سر. یکی را دم اژدها ساختی، یکی را به ابر اندر انداختی. یکی تاج بر سر به بالین تو، بدو گشته روشن جهان بین تو. اینجوری بخشش کردی. میگه 3 فرزندت بود که خردمند و گرد بودن، 3 تا پسر دلیر داشتی که خب هر کدوم امتیاز و برتری هم ممکنه داشته باشن، اما فرزند بزرگت نسبت به فرزند کوچیکتر معلوم که بود. بزرگ آمده نیز پیداز خورد. دیگه یه راه و رسمی هست دیگه، فرزند بزرگ رجحان و برتری داره. ندیدی هنر با یکی بیشتر؟ ندیدی که من بزرگتر خردم هم کاملتره و تواناییم بیشتره؟ به گونه ای باید رفتار میکردی که برادران دیگر من شرمسار و سرفکنده باشن، جلوی من سر فرود بیارن، نه من و تور که بزرگتر از ایرج هستیم گردنمون پیش اون خم باشه. یکی را دم اژدها ساختی، یکی را به ابر اندر افراختی. این دم اژدها فلسفه داره پشتش. ساختن یعنی جای دادن. کسی رو دم اژدها ساختن، بنابر افسانه های باستان دم اژدها میشد آخر جهان. میگه یکی مونو کردی دم اژدها، اون کله جهان. اون یکی رو هم که به ابر اندر افراختی. این به ابر اندر افراختن کنایه از دور کردن اینها از همدیگه. میگه یکی مون رو اونور دنیا دادی، غرب دنیا دادی، یکی رو دادی شرق دنیا، قشنگ از هم ما رو جدا کردی. یکی تاج بر سر به بالین تو، بدو گشته روشن جهان بین تو. بعد یکی رو هم کنار خودت گذاشتی، بچه کوچیک‌تره هم کنار خودت گذاشتی، مرکز عالم هم بهش دادی، تاج خودت هم از سر درداشی دادی به اون که چشمت مثل که بینایی و فروغشو از این میگیره، مثل که نور چشمید این یکیه. نه مازو به مام و پدر کمتریم، نه بر تخت شاهی نه اندر خریم. از پدر و مادر که یکی هستیم، که از نظر پدر و مادر و فری که پدر و مادر ما داشتن که از او کمتر نیستیم، و نه چنینه که برای تکیه زدن به تخت پادشاهی ایران از ایرج کمتر بوده باشیم. چرا اینجوری تقسیم کردی؟ در بیت 344 شروع میکنه به کنایه های سنگین زدن. ایا دادگر شهریار زمین، بر این داد هرگز مباد آفرین. ایا اینجا حرف ندا هست، یعنی ای. دادگر هم که عادل و منصف هست، ولی داره کنایه اینها رو با کنایه حرف میزنه با پادشاه فریدون. میگه ای شهریار دادگر سراسر گیتی، ایا دادگر شهریار زمین، بر این داد هرگز مباد آفرین. اگه دادگری این چیزیه که تو کردی، به این دادگری آفرین نمیشه گفت. سپاس و ستایش من نمیتونم از این دادگری و بخشش تو داشته باشم. اگر تاج از آن تارک بی‌بها، شود دور و یابد جهان زورها.
سپاری به دو گوشه ای از جهان، نشیند چو ما از تو گشته نهان. وگرنه سواران ترکان و چین، هم از روم گردان جوینده کین. فراز آورم لشکری گرزدار، از ایران و ایرج برآرم دمار. این اگر اول که گفتم اگر تاج از آن تارک بی‌بها، اگر رو بارها صحبت کردیم راجبش، معنای یا میده. تارک هم که میشه فرق سر، مجازن جایی که تاج شاهی رو روش میذارن تارک بی‌بها یعنی سر بی‌ارزش. فریدون رو داره میگه یا تاج پادشاهی ایران رو از سر این ایرجی که از نظر من آدم بی‌ارزشیه بر میداری و فرمان روایی مهمترین و مرکزی ترین بخش عالم یعنی ایران رو از دست او به در میاری و به گوشه ای از جهان اون رو هم میفرستی. یه بخشی یه گوشه از گوشه جهان، مثل ما که گوشه جهان رو دادی، یه بخش دریوری به درد نخور رو هم بده به اون و مثل ما رانده و جدا مونده بشه از تو. اگر این کارو کردی که هیچ. وگرنه سواران ترکان و چین، هم از روم گردان جوینده کین. میگه وگرنه سواران توران و چین و جنگاوران دلیر روم رو جمع میکنم. دیگه داره تهدید میکنه دیگه. میگه توران و چین که سپاهیان تور، اونم که میدونی عقل تو سرش نیست، مغزش پرباده. از این ور جنگاوران و سپاهیان دلیر روم رو هم خودم جمع میکنم. فراز آورم لشکری گرزدار. گرزدار یعنی دارنده گرز، مجازن دلیر و شجاع. از ایران و ایرج برآرم دمار. نه دلم برای ایرج میسوزه، نه برای تو میسوزه، نه برای کل اون سرزمین ایران. دمار در آوردن و دمار برآوردن یعنی نابود کردن و به هلاکت رسوندن. یه سپاهی جمع میکنم، ایران و ایرج و تو رو با جات تار و مار میکنم. در بیت 349 ادامه میده. چو بشنید موبد پیام درشت، زمین را ببوسید و بنمود پشت. این فردی که انتخاب کرده بودن برای اینکه این حرفها رو ببره و به گوش فریدون برسونه، بلافاصله که این مرد دانای کارآزموده پیام سلم و تور رو میشنوه، بدون گفتگوی زمین رو میبوسه و پشت میکنه و میره به سمت در حقیقت شاه فریدون. برانسان به زین اندر آورد پای، که از باد آتش به جنبد ز جای. میگه یه جوری پرید روی زین اسبش که بره به سان آتشی که از وزیدن باد شعله میگیره. تشبیه رو ببینید. به درگاه شاه آفریدون رسید، برآورده ای دید سر ناپدید. برآورده اینجا یعنی بنای بلند، کاخ سر بلند، سر به آسمان افراشته، عمارت. میگه رسید به کاخ فریدون شاه، یه بنای بلندی دید که سرش تو آسمون ناپدید بود. به ابر اندر آورده بالای او، زمین کوه تا کوه پهنای او. میگه این کاخی که دیده بود درازاش به بلندای آسمان بود، دیگه رسیده بود به ابر و پهنای این کاخ هم از کوه بود تا کوه. داره ابهت رو نشون میده. نشسته به دربر گران سایگان، به پرده درون جای پرمایگان. میگه گرانسایگان افراد عالی رتبه و صاحب جاه و مقام و مرتبه هستند، بزرگان درباریان و پرمایگان هم عزیزان، اشرافزادگان، شاهزادگان در این قد و قامت، نجیب زادگان. میگه افراد عالی رتبه رو دید که بر آستانه درگاه فریدون نشستن و خب داخلتر نزدیکتر به تخت شاه هم نجیب زادگان و شاهزادگان نشسته بودن. یه ابهت عجیب و غریبی داشت کاخ. در بیت 354 ادامه میده. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دست دگر ژنده پیلان جنگ. ژنده پیل که خب اینجا در معنای فیل بزرگ و خشماگین و غول پیکر است. میگه با یه همچین ابهتی روبرو شد. رفت دم در کاخ و دید گران سایگان نشستن بیرون، نجیب زادگان نشستن داخل و در یک سوی کاخ شیر و پلنگ و در سوی دیگر و در آستان دیگر کاخ فیلهای خشمگین و جنگاور بسته شده بودند. ز چندان گرانمایه گرد دلیر، خروشی برآمد چو آوای شیر. انقدر گرانمایه و پهلوانان بلندپایه و دلاور در درون کاخ زیاد بودند که از همه اونها یک غریوی مثل بانگ شیر برمیخواست. انقدر سهمگین بود محیط. و گرفت دیگه محیط این در حقیقت
قاصد و این پیکی که قرار بود پیام ببره. سپهریست پنداشت ایوان به جای، پری لشکری گردش اندر به پای. پری لشکر یعنی لشکری از فرشتگان. این شرایط یه جوری بود که فرستاده سلم و تور این کاخ و سپاه فریدون رو که از دور دید، در نظرش یه جوری عظیم و باشکوه اومد که گمان برد اصلا این کاخ برافراشته فریدون در آسمان ساکنه و گردش هم یک لشکری از فرشتگان صف کشیدن. برفتند بیدار کاراگهان، بگفتند با شهریار جهان، که آمد فرستاده ای نزد شاه، یکی پرمنش مرد با دستگاه. سریع خبر آوردن به پادشاه جهان فریدون، گفتند که یه فرستاده والا مقام و با شکوهی مرد با دستگاهی اومده برای شما پیام آورده. دستگاه اینجا یعنی شکوه و جلال و در حقیقت جاه، دبدبه کبکبه. یکی اومده برای شما پیغامی داره. در بیت 359 ادامه میده. بفرمود تا پرده برداشتند، بر اسپش ز درگاه بگذاشتند. دستور داد که اجازه ورود بدن. پرده برداشتن یعنی اجازه ورود دادن و بر اسپش ز درگاه بگذاشتن، این بگذاشتن همون بگذشتن هست. و خب اجازه داد همونجوری با اسبش وارد درگاه بشه، بیاد تو ببینه چی کار داره. چو چشمش به روی فریدون رسید، همه دیده و دل پر از شاه دید. یه لحظه چشمش که به فریدون خورد، ابهت و خرد و منش فریدون کل وجودش رو پر کرد. یعنی متوجه شد که او بر حقه. فرستاده تا چشمش افتاد به فریدون، ابهت و جاذبه سراسر وجودش رو تسخیر کرد. به بالای سرو و چو خورشید روی، چو کافور گرد گل سرخ موی. اگر بخواد از صنایع ادبی هم استفاده بکنه فردوسی، به زیبایی بلد این کار رو بکنه. اینکه حماسی سروده دلیل بر این نیست که اگر بخواد لطافت وارد ماجرا بکنه. حالا داستان‌های عاشقانه در شاهنامه داریم که بهش میرسیم، متوجه این موضوع میشید که از دیدگاه من حتی غنی‌تر از لیلی و مجنون هست. کافور یک سمقی خوشبو بود که از یک درختی به نام کافور میگرفتن و خب چون رنگش سفید بود هر گرد سفیدی رو بهش مانند میکردن. در اینجا استعاره از موی سفید هست. گل سرخ هم که استعاره از صورت تابناک در حقیقت شاداب و زیبای فریدون داره. میگه قامتش رو وقتی که این فرستاده رفت سمت فریدون، قامتش به بلندی سرو بود و رخسارش هم مثل خورشید درخشان بود و موهای سفید در اطراف چهره تابناکش مثل گردی بود که روی گل سرخ پاشیده باشن. دو لب پر ز خنده، دو رخ پر ز شرم، کیانی زبان پر ز گفتار نرم. کیانی زبان یعنی زبان کیانی و پادشاهانه. میگه اصلا این نیروی گفتار شاهانه داشت، اینقدر قابل پذیرش بود فریدون. قدش که مثل سرو بود، صورت که زیبا، موهای سفید هم دیگه کهنسال شده بود، دور این صورتش در حقیقت ریخته بود و لبانش هم خندان بود همیشه، چهرش هم آکنده از ادب و مهربانی بود. دو رخ پر ز شرم بود، هم ادب داشت و هم مهربانی داشت و زبان شاهانش هم سرشار از سخنهای دلنشین بود. فرستاده چون دید دیگه این ابهت و این شخصیت گرفتش دیگه، سجده نمود، زمین را سراسر به بوسه بسود. تا فریدون رو این فرستاده دید به خاک افتاد و سر روی خاک گذاشت. زمین بارگاه پادشاه فریدون رو با بوسه مالامال کرد، بارگاهش رو، زمین، خاک زمینش رو بوسید. و خب فریدون که نگاه بالا به پایین نداره، با مهر برخورد میکنه. در بیت 364 ادامه میده. نشاندش همانگه فریدون ز پای، سزاوار دادش یکی خوب جای. گفت سجده نکن، چه کاریه؟ بی درنگ اونو به نشستن دعوت کرد، گفت بشین. یه جای شایسته و مناسب هم براش فراهم کرد. و خب پدره بپرسیدش از دو گرامی نخست، که هستند شادان دل و تندرست. فهمید که از سمت سلم و فریدون اومده، اول حال دو فرزند گرامیش رو از این فرستاده پرسید. گفت حالا احوالشون خوب هست، شادمان و تندرست هستن؟ دگر گفت زین زشت راه دراز، شدی رنجه اندر نشیب و فراز. داره از یک فرستاده که خب نسبت به پادشاه مقامش خیلی دون و پایین تره دلجویی هم میکنه. ازش عذرخواهی کرد، گفت این راه دراز و پرفراز و نشیب رو اومدی و خب میدونم که خسته شدی. فرستاده گفته گران مایه شاه، ابی تو مبیناد کس پیشگاه.
این ابی باید بخونید، ابی نیست، اون چیز دیگه. و گونه ای از گویش بی هست که بعداً خلاصه شده. از در ابتدا میگفتن ابی. مبینات هم که اصلا چشم کسی نبینه. فرستاده به شاه میگه که شاه گرانپایه و گرانمایه. فرستاده گفته گرانمایه شاه ابی تو مبینات کس پیشگاه. اصلا کسی تخت پادشاهی رو خالی از وجود تو نبینه. ز هر کس که پرسی به کام تو اند، همه پاک زنده به نام تو اند. به نام کسی زنده بودن کنایه از در سایه کسی زیستن و وجود داشتنه. میگه از هر کسی که پرسجو بکنی در میابی که بنابر خواست و رای تو رفتار میکنن. انقدر تو محبوبی و همه یک سره اصلا به وجود تو زندن. این چیزی که من میبینم. منم بنده ای شاه را ناسزا، چنین بر تن خیش ناپادشا. دیگه اینجا عذر تقصیرش رو بیان میکنه. در بیت 369 هم هست. ناپادشا اینجا به معنای بی اختیار هست. ناسزا هم که یعنی ناسزاوار، ناشایست، نالایق، نامطبوع، گستاخ. برمیگرده میگه من با پیامی که آوردم برای شما راستش بنده گستاخم و من ناگزیرم از این که این پیام رو به شما برسونم. بر تن خیش ناپادشاهم. من اختیاری از خودم ندارم، صرفا یک فرستندم داره پیشاپیش عذرخواهی میکنه که این پیام گستاخانه رو داره به شاه فریدون میرسونه. پیامی درشت آوریده به شاه، فرستنده پرخشم و من بیگناه. من یک پیام تند و گستاخانه برای شاه آوردم، برای شما آوردم و خب فرستنده پیام خشمگین بوده و خشم به من نگیرید، من اصلا در این باره گناهی ندارم. بگویم چو فرمایدم شهریار، پیام جوانان ناهوشیار. از سمت اونا اومده، خب قاعدتا پیش اونها هم زندگی میکنه، موبده، اونا فرستادنش، ولی خب چنان ابهت و مهر و لب خندان شاه فریدون گرفتدش که همینجا متوجه میشه اونها جوانان ناهوشیاری هستن. میگه هنگامی که شاه اجازه گفتن به من بده، من پیام این جوانان بیخرد رو خدمت شما عرض میکنم. بفرمود پس تا زبان برگشاد، شنیده سخن سر به سر کرد یاد. فریدون دستور داد که سخنش رو بگه. گفت راحت باش، هر پیامی که داری تمام و کمال بازگو کن، من گوش میدم. فریدون بدو پهن بگشاد گوش، چو بشنید مغزش برآمد به جوش. فریدون هوش و حواسش رو داد به این فرستاده ببینه که چی داره میگه این، و وقتی پیام سلم و تور رو براش بازگو کرد سخت خشمگین شد. البته خب میدونید که فریدون عادل هست و این خشم رو بر سر این فرستنده قاعدتاً آوار نمیکنه، اما پیامی رو میده به این فرستنده که برگرده و ببره به سلم و تور بده که در قسمت بعد میخونیمش. کانال رو سابسکرایب بکنید، شبکه‌های اجتماعیمون رو حتما همراهی بکنید، فالو بکنید، به ما کمک میکنه. اگر قصد همیاری هم با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، داخل ایران اگر هستید آیدی پی و خارج از ایران پیپل در اختیار شماست که همیاریتون رو به دست ما برسونید. قسمت بعدی بسیار جذاب خواهد بود. از دستش ندید. به سلامت.